درود، وقتتون بخیر و خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم، تاروت ریدر شما، و رسیدیم به نیم سال دوم، رسیدیم به برج مهر. بیایید با هم داشته باشیم فال و پیشگویی ماهانه این برج رو برای هر 12 ماه. اما این ویدیو مخصوص متولدین خرداد عزیز هست. قبل از هر اتفاقی سابسکرایب چنل و لایک ویدیو رو انجام بدید تا انرژی خوب خودتون توی فالهای خودتون هم جای بگیره. و اگر دوست دارید اولین کسی باشید که از فالها مطلع میشید، زنگوله رو هم میتونید بزنید. برای شما خردادی های عزیز بریم ببینیم که در این برج چه خبر هست. تا زمانی که این کارت ها رو برای شما مهربانان بر میزنم، لطفاً در مورد نیات و خواسته ای که برای مهر ماه دارید تمرکز کنید تا به شما بگم چه چیزی مربوط به گذشته و حال آینده وجود داره که در این برج هست. شانس و چالش های شما چه چیزی هستند. و در پایان از برگه های اوراکل ماه پیشنهادات این برج رو برای شما هم بازگو کنم. خب این از کارت های شما عزیزانم. بریم با هم شروع کنیم فال رو از اونجایی که به ما میگه چه مسائل و موضوعاتی هستن که از گذشته یا در گذشته هنوز و همچنان در این برج میتونن تأثیر گذار باشن. در وهله اول یکی از کارت هایی رو میبینیم که احتمال این وجود داره. تصمیمی که شما گرفته بودید ولی در موردش در تابستان و فصل قبلی، تصمیمی که اتخاذش کرده بودید ولی در موردش خیلی مطمئن نبودید و همه به شما میگفتن که وای چه انتخاب بدی داشتی، از کجا میدونی انتخابت خوب بوده. در این برج شما متوجه میشید که انتخابتون خیلی خوب بوده، چه به لحاظ سرمایه گذاری، چه به لحاظ کاری، چه به لحاظ تحصیلی، چه حتی به لحاظ انتخاب یک فرد عاطفی و ارتباط گرفتن با این آدم. چون از برگه هایی هست که نیمه پنهانی که شاید برای شما همه میگفتن بد هست ولی در ازا آوتکام و نتیجه خوبی داره، در این برج میتونه آشکار بشه. یکی از برگه هایی رو میبینیم که مربوط به خطی هست از یک حکم قانونی، خبر حقوقی، خبر قضایی که شاید خیلی این خبر عالی نباشه که به دست شما میرسه، چون برگه 50-50 هست، ولی انگار یک پروسه قانونی منفی، یک جریان حقوقی منفی، یا اگه یک مشکلی به لحاظ اداری و قانونی بوده که خیلی شما رو درگیر کرده بوده و شما فقط میگفتید این مسیر تمام بشه، این مرحله به اتمام برسه، بالاخره با یک حکمی، با یک خبر میدلی برای شما تمام میشه. اگر شما در مسیرهای آموزشی و یا تحصیلی هستید و به دنبال قبولی در یک آزمون بودید، بدونید برای شما قبولی نمره میانه رو نشون داده، نه خیلی بالا نه خیلی پایین، ولی رد شدن و پس شدن از این مرحله هست. یعنی به لول بعدی میرید، حالا خیلی اون عدده و رقمه خیلی بالا نیست ولی خب به هر حال میتونه مثبت باشه، چون قدم جدیدی به یک مرحله جدید و یک لول جدید رو خواهید داشت. از همه مهمتر یکی از برگه های حمایت رو میبینیم. حمایت شخصیت مرد سمباله‌ای که میتونه در دو زمینه فعالیت کنه و تخصصی در یک مسیری داره و دو زمینه کاری این آدم یا زمینه هست از تخصص پزشکی هست یا تخصص حقوقی و قضایی هست. کلا این آدم قدرتمندی هست و میتونه حدود سنی 60 به بالا رو داشته باشه و فردی هست که به لحاظ کاری میتونه حامی شما باشه، به لحاظ پولی میتونه سپورت و پشتیبان شما باشه و درست زمانی که بقیه شاید میخوان باعث تعلیق شما، باعث دور شدن شما از یک محیط کاری بشن، درست در همین تایملاین زمانی به شما کمک میکنه تا حق خودتون رو بتونید بگیرید یا بتونید جای پای خودتون رو سفت کنید و کلا هم به پیشنهادات این فرد گوش بدید. حالا این دو برگه در کنار هم نشون از این هست که اگر میخواید در یک پرونده قانونی و قضایی این حکم منفی تبدیل به یک حکم مثبتی بشه، از کمک ها و ارتباطات این آدم استفاده کنید. جزء آدم هایی هست که شاید کاور و ظاهرش خیلی آدم جدی باشه و اصلا بند پر رو قبول نکنه، ولی شما بدونید با یک هزینه کوچولویی که به این آدم خواهید داشت و یک صحبت خوبی که با این آدم خواهید داشت، میتونید باعث این بشید که یک رأی مثبتی یا حکم مثبتی برای شما هم ایجاد بشه. این فرد آمده و هست برای اینکه یک کاری رو، یک مشکلی رو، یک گرهی رو در زندگی شما هم گشوده کنه. اما بدونید در این برج یک ارتباط دوستانه توقفی داره، به خصوص با شخصیت خانومی که شاید حدود سنی بین 20 تا 33 سال رو داشته باشن و به خاطر اشتباهات خودش هست. یک مدتی از این فرد دور بشید تا متوجه خطا و اشتباهش بشه، در غیر این صورت شاید نفهمه که کار اشتباهی کرده. بنابراین یک ارتباط دوستانه احتمال این رو داره که برای شما به یک نقطه از یک توقف، جدایی و یا دوری برسه. به خاطر دورویی این آدم یا به خاطر
خاطر دو به هم زنی که این آدم داشته و یا دخالت هایی که مدام میخواسته انجام بده. بریم به سراغ وعده زمانی میانه این برج، تم اصلی و زمان حال رو با هم ببینیم. اول از همه یک مسئله خانوادگی قرار هست تموم شه. مخالفت‌های خانوادگی، مشکل خانوادگی یا سوء تفاهمی که بین خانواده بوده و آتش بیارش یه سری آدم دیگه بودن، شاید همون فرد هم بوده و با دوریش باعث میشه که موضوع خانوادگی حل بشه. از همه مهمتر، اگر برای یک بیزینس خانوادگی، مثلا یک کاری بوده، یک شغلی بوده، با افراد خانواده یا با عضوی از اعضای خانواده می‌خواستید اون رو انجام بدید و شروع کنید، ولی همش بقیه اذیت می‌کردن و نمی‌گذاشتن که این کار انجام بشه، حتی اگر برای ساخت و ساز هست، اگر برای مشارکتی خریدن یک ملک هست، این اختلاف نظرها کنار میره و ممکنه یک قرارداد محکمی امضا بشه و همین قرارداد محکم تضمین این هست که این راه میتونه راه خوبی باشه، این مسیر میتونه مسیر سوددهی باشه که الان هم در این کارت دیده شده. این برگه مسئله دیگری هم هست. اول از همه یک پیشنهاد کاری هست در یک محیطی که شاید یه خورده جدی باشه، یه خورده متفاوت باشه از فعالیت‌های قبلی که شما داشتید، اما بدونید این مسیر کاری میتونه محیط مثبتی باشه، چون در اون پیشرفت رو میبینیم، ادامه دادن یک فعالیت رو میبینیم و در این کار رشد کردن رو برای شما نشون داده. پس به عنوان پیشنهادات کاری که ممکنه از سمت یک زوج یا از سمت فردی که اعضای خانواده هستن، اقوام هستن و آشنای شما هستن پیشنهاد بشه، ممکنه این راه کاری خوب باشه. جدا شدن از یک فضای شغلی رو میبینیم. اگر به دنبال استعفایی هستید، وسط این برج زمان بسیار خوبی هست. اگر به دنبال رها کردن یک کار قدیمی هستید، بدونید این زمان خوبی هست، چون موقعیت‌های تازه‌ای دارید. انرژی خودتون رو میتونید جای بهتری هم بذارید. یه موضوع دیگری هم هست. از یک بیکاری و از یک محیط بسته یک دفعه رها شدن و فعالیت‌های تازه آغاز شدن هست. حالا میتونه منظور این باشه که شما دوست داشتید در یک محیط مهارتی رو یاد بگیرید، شروع خط مهارتی رو از 15 هم نشون داده. دوست داشتید که کارهای جدیدی رو انجام بدید و در اون آموزشی داشته باشید، همین مسئله رو هم برای شما نمایش داده. در روزهایی که مربوط به 14 تا 21 هستند در میانه این برج، احتمال این وجود داره که یک سری جمع‌های خانوادگی باشن که اگر شما با پارتنر عاطفیتون مدت هاست که مشکل دارید، ممکنه بعد از این جمع خانوادگی دیگه تصمیم گیری برای جدایی به وجود بیاد. یعنی شما در ازدواج با این فرد هستید، خیلی وقته که مشکل دارید و بعد از این جمع خانوادگی متوجه میشید که خب دینگ دانگ، دیگه این زنگ خطر هست و باید از این ارتباط فاصله بگیرید. مسیرهای طلاق، دیورس و جدایی کم کم آغاز شدن هم در این کارت دیده شده. بریم به سراغ کارهایی که مربوط به پایان این برج هستن یا کارهایی که اگر اتمام این برج انجام بدید میتونه بعدها برای شما بسیار خوب باشه. اولا در روزهایی که 6 روز پایانی این برج هست، واریزی های بسیار خوبی برای شما اتفاق میفته. اولین کاری که در مورد این واریزی ها باید انجام بدید این هست یک قسطی رو بدید یا یک دینی رو پرداخت کنید، به خاطر اینکه اگر دیرتر باشه برای خود شما ضرر داره، یا همین حالا یک دینی پرداخت بشه بهتر هست که تعویق و تأخیر حالا تا 2 فصل آینده داشته باشه که برای شما خورد پولتون رو کم میکنه. خود برگه هم نشان از این هست که اگر ثروتی، مال بزرگی از فروش یک وسیله، از پیدا شدن یک تریژری، یک گنج، یک زیرخاکی، اگر از همچین چیزی به شما میرسه، حتما کمک کنید، یا به زوج جوانی یا حتما کمک کنید. از این جاهایی هست که چریتی هست، خیریه هست، برای جوانایی که میخوان ازدواج کنن کمک هست، حتما به اونها کمک کنید، به خاطر اینکه روزی شما رو بیشتر میکنه، مال شما رو بیشتر میکنه و دارایی شما رو میتونه بالاتر ببره. اگر شما جز افرادی هستید که به شما گفتم که انتخابی کردید همه میگفتن بده، حتی یک دوستی ممکنه رابطش به خاطر این موضوع باهاتون به هم بخوره و این آدم اگه برای ازدواج بوده، در پایان این برج نامزدی، ازدواج، خواستگاری و ممکنه یک مسیر جدی به وجود بیاد برای مسائل ازدواج. پس بدونید اون چیزی که راجبش درست تصمیم گرفته بودید این هست، به خصوص اگر این فرد عاطفی شما جز متولدین تابستان یا تحت تاثیر وعده آب هست، یعنی تابستانی هست یا آبان یا اسفندی هست. ازدواج و مراسم ازدواج اینطوری هست. حالا اگر یکی از اعضای خانواده مشکل پولی داشته و نمیتونه اقدام کنه برای ازدواج، اینجا در پایان این برج مشکل پولی تمام میشه و مراسم ازدواج و عروسی یکی از اطرافیان و شادباش رو در این زمینه در رضا برای ما نشون داده.
اگر شما جزء افرادی هستید که به دنبال یک ارتباط عاطفی هستید، یعنی انتخابی نکردید و مسیر ازدواج نیست، گزینه‌ای که خودش جزء متولدین آبی و تابستان هست مقابل شما قرار میگیره. یک فرد عاطفی با اختلاف سنی 6 فصل یا 6 سال هست. یه خورده روحیات آرتیستیک و هنری رو میبینیم. خیلی این آدم رمانتیکه و دست و دلباز هست. حالا یا برای عشق دست و دلبازه یا برای پول دست و دلبازه. ولی بدونید که آدمی هست که خیلی رسیدگی داره، خیلی محبت داره و میتونه کاراکتر مجزا و متفاوتی باشه. ولی این شخصیت رو میبینیم که یک محدودیت داره. محدودیتش اینه که ممکنه به لحاظ محیط زندگی یه خورده با شما فاصله داشته باشه، ولی اگر صبوری داشته باشید این رابطه میتونه آینده دار باشه. در مجموع برای پایان این برج شما ممکنه در 6 روز پایانی میهمانی، جمع و دور همی و از همین محیط برای شما آشنا شدن با فرد تازه واردی هم وجود داشته باشه. اگر میخواید روزهای پایانی با یک شخصیت مرد جوانی یک شراکتی رو آغاز کنید، این شراکت خوب دیده شده. یعنی تو کاری که این آدم میگه وارد شدن، پول گذاشتن و سرمایه گذاری کردن یک مسئله مثبت هست. اما بریم به سراغ برگه شانس شما. شانس شما این هست که میتونید یک سری سرمایه گذاری تازه بکنید، شروعی رو داشته باشید که ظرف 2 دوره به شما جواب میده. و چالش شما بیماری و مریضی هست. در مورد شانسی که دارید، اول از همه روزهای دوم، 12 و 22 برای برنده شدن در قرعه کشی هایی که قلکی هستن، حالا یک وامی هستن، یک چیزی هست که به نام در میاد، شانس با شما هست. مسئله بعدی این هست که در مسیر تحصیلی اگر مدتی هست، در مسیر کاری اگر مدتی هست، افتی داشتید و جریان خیلی خوب نبوده، دوباره جریان خوب میشه. مثلا درآمد بالاتر میره یا شما تمرکز بیشتری برای این خط تحصیلی دارید. مسئله دیگری که در کارت هست اینه که شما فرصت هایی رو، شانس هایی رو از این برج دارید برای اینکه اگر سرمایه گذاری کنید ظرف 2 ماه یا 2 فصل پول شما رو چند برابر میکنه، حتی میتونه باعث یک خرید بشه و این خرید واقعا میتونه یک ملک یا یک دارایی باشه. اما به عنوان یک چالش، بیماری و مریضی رو میبینیم. معمولا این کارت خطری هست در مورد چیزی که یک بار شاید التیامی داشت و الان شما فکر میکنید که خب بدن آدم دیگه خوب شده خوب شده. نه، اینطوری نیست. احتمال چرخه برگشته مریضی ها رو در روز 7 و 17 و 27 احساس میکنید که یک مشکلی داره برمیگرده. حالا شاید خیلی چیز بزرگی نباشه، ولی منظور اینه که باید رسیدگی کنید. منظور اینه که چرخه درمان رو باید ادامه بدید، باید پیگیری کنید. یا اصلا اخطار شما این هست مصدومیت و بیماری و مشکلی در این روزها وجود داره که حتما احتیاج به نظر متخصص هست. خود برگه هم نمایش دهنده این هست که از جمع‌هایی که میدونید سمی هستن دور بشید و به جمع‌های جدید وارد بشید. آدم‌های تازه همیشه هم بد نیستن. اما کارت اوراکل به شما میگه که در مورد رویاهاتون یه خورده ایمان بیشتری داشته باشید. شما تا اینجا توی این مسیر خیلی از چیزایی که دوست داشتید رو دارید، ولی شاید قدرش رو ندونید. مثلا محیطی که زندگی میکنید رو بهش نگاه کنید. 3 سال گذشته فکرشو میکردید اینجا باشید یا 3 سال قبلی فکر میکردید همچین شرایطی داشته باشید. یک مقدار در مورد رویاهاتون ایمان بیشتری داشته باشید و یه خورده شکرگزاری بیشتری داشته باشید، چون شاید ما آرزوهامون رو فراموش کنیم موقعی که به دست میاد. مثلا شاید من آرزو داشتم که اینجا همین حالا سالم جلوی شما نشسته باشم، ولی اینو فراموش کردم چون روزمرگی اتفاق افتاده. ولی نباید اون رو فراموش کنم، چون وقتی که خواسته بیشتری از کائنات دارم باید شکرگزار باشم. و از طرف دیگری یکی از کارتایی هست که نشون داده حداقل تا 6 هفته آینده شما وقت این رو دارید که چیزی رو در اختیار دیگران قرار بدید. یعنی اگر انتظار دارید بقیه در حق شما کاری بکنن، این شما هستید که باید در حق دیگران کاری رو بکنید. بهشون محبت کنید تا بعداً به شما محبت بشه. بهشون کمک کنید تا بعداً کمک برای خود شما باشه. و اگر یه آدم تازه واردی در محیط کار شما قرار گرفت، بهش یاد بدید. باهاش با غرور برخورد نکنید. مثلا نگید که ای بابا اینم که هیچی حالیش نیست. بهش یاد بدید، آموزش بدید، خونسرد باشید، آروم باشید، چون همه اینها کارمای خیلی خوبی رو برای شما میتونه ایجاد کنه. بدین شکل برای شما عزیزان خردادی برای این برج مهر بوده.